جمهوریت متاعی معنی بیگانه از دون فطرتان جویی، متاعی معنی بیگانه از دون فطرتان جویی. زموران شوخی طبعی سلیمانی نمی آید، زموران شوخی طبعی سلیمانی نمی آید. گریز از طرز جمهوری غلامی پخته کار شو، گریز از طرز جمهوری غلامی پخته کار شو. که از مغزی 200 خر فکری انسانی نمی آید، که از مغزی 200 خر فکری انسانی نمی آید، که از مغزی 200 خر فکری انسانی نمی آید، که از مغزی 200 خر فکری انسانی نمی آید.